دوستا و قومای گل سلام. یک قومه از ملبورن استرالیا. اونا کسته یک پیغام دزمه رای کردن چند روز پیش و پرسان کرده بودن که ما بین قومه چرا قسکلو آتیزم زیاد شده در استرالیا کسته. الان که از پیش ما بین قومه کسته، یعنی مثال طور پر در کویته در اینجا کسته و قضا آتیزم زیاد نبوده و گفتن چرا که سبجکت شما کسته بیولوژی است، شما کسته در قراری میتونین ریسرچ کن درباره این موضوع و درباره یک دونه ویدیو جور کن تاکه برای زو قومایی که یا که انگلیسی گفتن نمیتونه یا که مطلب انگلیسی خواندن نمیتونه یا که فر مثال کسته اونا دیپ ریسرچ نمیتونه، برای ازنا کسته یک معلوماتی ویدیو برای ازنا کسته باشه. دیگه ما نام از نار نمیکنم و پیغام از نار دایرکت نمیخوانم، چرا که ما خبر نیم که اونا راضی هستن از یا نی هستن. به هر حال ما کسته خوشحال میشم که قومار کسته درباره یک بنیادی معلومات کسته ما بیدم، لیکن پیش از او کسته ما باید یک چند گپ کلیر کنم. یکی است که ما هم تا شما خودشم خبر هستین که ما گو مدیکل دکتر نیستم که ما مطلب علاج گو چیز را کسته تجویز کنم یا مثلا کسته ما دیاگنوستیز گو چیز را کسته صحیح برای شما کسته بگم. من خاطر صرف در حد یک معلوماتی پیغام معلوماتی ویدیو کسته بگیرین و صرف برای از او آدمایی که قد از او بچه یا قد از او مرتکو یا خاتونوی که آتیزم داره قد تعلق سرکار میشه، صرف کسته صرف برای ازنانی است، بلکه این جنرال ما پیغام کسته برای جامعه از خود هم کسته مودرم، چرا که جامعه از مو کستم نه هیچ چیزار کسته مطلب زیاد مو طرفش توجه نمیدی از بدقسمتی و زندگی را برای بعضی افراد قوم که مطلب در مشکلات داره مو کسته برای ازنا کسته زیاد نی. بنیادی طور پر سوال از قومه درباره وجوهات است، یعنی اگر شما کسته توکن میگه مثلا در کویته و قز بچه که پیدا شد و قص آرتستیک نبود نه، اینالی مطلب ریال در استرالیا کسته ما بین قوما کسته زیاد شده وجه ازی چیز است. دیگه اول ما شمار کسته یک قبر ما شمار اول باید بگم که تبالی وجهشی مطلب که ترتوب یک دنه واضح وجه کسته تر معلوم نیه. مطلب شما مطلب یک کلان حیثش مطلب جنیتیک است، جنیتیک یک کلان فیکترز است منیزی لیکن توی تنه گفتن نمیتونه که یار اینی یک پرتیکولر جینز است که فر مثال کسته نیر مونه خب مطلب نیر کسته کاز زیر مونه یا فر مثال یک پرتیکولر گروپ جینز است که فر مثال کسته نی تر مونه یا فر مثال دیلیشن از نامونه یا فر مثال تور دوستایی که پی ژنتیک والا قصهش مونه که فر مثال اگر تو ایکا یا بابا است منی زندگی خو فر مثال نی چوایسیز داشتن یا فرم سال یعنی طرز لایف استایل داشتن باز جینزای از نکست اکسپرس نمیشه فرم سال اونا از خاطر وجوهات از نام نیولات چماده این تمام از این چیزا میشه مثلا کسته لیکن چرکی مو تبالی یا گوی تر کنفرم چیز نیه ما خاطر و نمیخوایم هم کسته چرکی برای عامه مردم است هم خاطر ما سار کسته زیاد شامل نمونم، لیکن صرف امی قضیه میخوایم بگم که مو تبالی یا گو دنا کلیر کٹ یا گو واضح چیزا کسته وجه کسته نداره. خب یک گپ و تبال دوستا بخشش باشه ما تبال شما رو هم نگفتم که آتیزم چیز است برای دوستایی که تا هنوز درباره از کسته خبر نی ما برایشون کسته میگم. ما اول میخوایم جواب از قومار کسته بدم، بعد بعد ما تفصیلا کسته کم درباره از تفصیل نه مطلب تر سرسری کسته ما درباره شما قصد بنیادی معلومات بینه که باقیش مطلب شما خودون شما کسته سرچ میتونه. خب یک است که مطلب جنیتیکس نه دیگه مو دزی دنیا کسته الان که پیدا شده جینزای مردم دوبارهش ریسرچ شده یک جینز یا مطلب گروپ جینز کسته یا حتی که مطلب بعضی قد اپیژنتیک میگه اپیژنتیک دوستار ما پیشم قصه کردم این است که مطلب جینز تو چنج نمیشه نه مثلا مومنه لایف که چوایسز مونی جینز تو مو سیم مومنه، لیکن بعضی از نکست اکسپرس میشه بعضیش کست اکسپرس نمیشه نه مطلب بیسد اون چوایسز که تو داره یعنی یا لایف استایل که تو داره باز هم کسته بله ولاتای تاثیر انداز میشه هم کسته دولتای تو منی وراثت ما اونور کسته مو بیسیکلی اپیژنتیکس میگه. خب دیگه ایم کسته تاثیر مونه لیکن از او کده علاوه از او کسته یک ماحول هم کسته یعنی مطلب انوایرمنتال کازیز هم منش داره است هم کلان یک فیکترش که مطلب مردم بلیش زیاد چیزا منو کسته پولوشن است خودشون خبرن که انواع اقسام پولوشن کسته شما در وقت مو پولوشن میگه صرف د منی هوا نیه که مثلا شما کسته هوا بگین منی آوام است
منه خوراک شما است انواع و اقسامی خود چون خبرن کمیکلز که منه خوراکای کست مومین دختی خاص طور پر که خوراکایی که تیار شده شما کست از بازار میخرین اوی که مطلب تو از بازار که تو میخری نه خام میخری بیسیک انگریدینس میخری خود پختنو خالیده گبه مطلب صحتمندتر وقت شما تامشم خبر هستن بعض اوقات یا از خاطر مصروفیت خو یا لایف استایل مو چنج شده یا از خاطر قیمتی که مطلب ارزانتر است مو مطلب تیار خوراکا که مو میگیری دیگه اونخ مطلب از خود خو کانسیکونسز داره بس زو که او چیزی که زیاد معلوم دارتر است مطلب یک ماحول است و دیوم که است دوایی است خاص طور پر مثال که تو دورانی که خاتو که است حامله دوران حاملگی که است منی زو که است تمام واضح دوایی که مردم برای مایگرین میگیره دیگه او که است خو معلوم بالکل مطلب یک واضح کنکشن که است منیزی داره بس شما خود خبرین تمام خاتون دوران حاملگی خاتون تمام ماشاءالله هوشیار شدن دوران حاملگی اونها تمام خبره که مطلب گو دوایی اول نمیگیرن خب مطلب تا که فول ضروری نباشه چرا که تو خود خبر هر دوایی که تو میگیری تو خاص خود تو ساید افکتس داره نه باز یه دور اومده که ما هر دوایی که تو میگیری تو کم فوتوشن بگیری گوگل سرچ هم کنی تو بنیادی تمام چیزای شکسته برای تو بیسیکس شکسته تمام معلومات تو میده باز عالم مردم وخز هوشیار شدن که مردم پیش دکتر که مور دکتر میگه خب ما اینی دوایی میگه این دوایی تو برای چیز مر میدی بس مر تو بگی مطلب فایده زیر قد نقصانات زیر بس آیا نقصانات امزی که است از فایده اگر زیاد بود تو میگه ما نمیگیرم چرا که نقصان زیاد در مطابق سیچویشن مطابق کندیشن تو دیگه نه بس میگه خب می دوایی آیا واقعا او قد ضروری است او قد چیز است که مطلب فایده زی مطلب نقصان زیادتر باشه خب میشه تو که میگیری تو هر دوایی که تو میگیری مطلب تو باید سوچ همون نه که مطلب نقصان فایدهش بازم خاطر تو که دوایی دوران حاملگی تو خبر که تو دوایی که مخرب برای اولاد تاثیر دازم شه چرا که خونی اولاد که خود نونو که دمنش کم مادر خسته و خود روی خونی مادر خوی مطلب که است خوراک میگیره دیگه اکسیژن و خوراک و او تمام شکسته در روی زو میگیره پس اینی سیمنه فیکتورز که است دمنی ازی مطلب شده بس بعضی مردم ها که است وکسینز رم که است موگه یک وجهش است دیگه ای که است مطلب کنتروورشل اکسپکت است چرا که مطلب تبالی کنفرم نشده بلیزی که مطلب کلان لیول والا که ریسرچ شده مطلب کنفرم نکرده که واقعا که است وکسین که است آتیزم والا که است کاز مونه مطلب یک اکسپکت شما مطلب خالی من خواستم برایشون که است بگم دیگه خو خلاصه که است ساده گوه جینز است ژنتیکس است خو جینز است معتبری فول مطلب معلوم داره کنکشن داده شده لیکن 100% کست نی یک وجه پس انوایرمنتال والا ما گفتم که مثلا منش پولوشن است دوایی است خوراک است لایف استایل یک وابسته و زو که کلان مسلک است عمر است و شما خودتون خبر هستین گاه که مردم د کویته بود باوجود از که غربت بود باوجود از که چیزا بود مردم ریزه عمر که سارسی مکات شما خودتون خبر چرا که مردم ساده بود اکسپکتیشن چیز زیاد نبود مردم لیول زندگی تمامی کست برابر بود تمامی خانه‌اش کست کچا بود تمامی کست سایکل داشت موتور سایکل بسیار کم مردم داشت زیادتر مردم کست پیدل د کار کست مرافت یا سر سایکل کار مرافت بس چرک خانه تمام گیلی بود خوراکا کست ساده بود بس اکسپکتیشن خاتونوم زیاد نبود اکسپکتیشن مردکوم کست زیاد نبود بس خاطر آسانتر مردم کست آرسی کست د قراری افورد میشد و خاتونو مرتکو قدم زو ساده لایف استایل کست مطلب مطمئن میشدن مثلا اینال منی شما خودون چون تو هم خود شما خبر هستین منی یک خانه گیلی کست 4-5 دانه کمره بعض اوقات داشت منی هر کمرهش یک خانوار کست شد بعض اوقات منی یک فامیلی توش دادی منی گولی توش دادی چند دانه همسایه و تمامیش یک دانه غسل خانه یک دانه کست پیخانه مشترکه والا کست هیتر خالص موریالی تر اتیچ باتروم و شاور که است منی زو بید و غیره و غیره خودش خبر است بعضی الگ کرده که کچن خوشموی کرده جدا منی چیزا خو نبود نه مطلب وایرام شما خودش خبرن که یک دانه تی وی مردم که است ولاتای ریزز منی گلی بعض اوقات ما خانه هم سایخ مرافت که است تی وی توم کردی منی چیز توم کردی تو خو مطلب یک دور سادگی بود بازم خاطر توقعات خاتونوم زیاد نبود توقعات مرتکوم زیاد نبود بازم خاطر ریزه مردم افورد میتونست که ریزه ارسی کنه ای
قومای که پرسان که فر مثال چرا کیسای آتیزم منی قومات در استرالیا زیاد شده خودشم خبر تو بریزی که تو استرالیا باری و اولنا نسل از مو که خاص طور پر گرفتن یک بلوغ از ناکسته تو باید بریز و باید پیسه می داشتی که مرافتی نه بس تو باید و پیسه چیکار میکردی دیگه تو باید یک پورا خاندان تو پیسه خورنگ برابر میکرد مرافت دیا که مطلب تو اگر در اندونیشیا بودی تو 10 سال کسته ده کمپا صبر کردی از منی کمپ تو برو بدرشتی رفته کار کردی 5-6 سال دیگر تو زده تا پیسه جمع کردی خود استیبل کردی پیسه جمع کردی جای جور کردی و کویتا رفته بازار سی کردی نه بزرگ سالا صبر کردی تاکه تو خاطی خور واپس بردی و تو اینی که مطلب مو درو آرسیار لیت منی درو آرسیا که درو لیت مشه خاص مانم گمس قصد مشه خاطر مجبوریه که درو مشه خالی مرتکو عمری مرتکه که بال رفت بزو چانس زوم کس زیاد بشه بعضی اوقات مجبوری دیگه نه این حال فر مثال یا که خاطر قانونای مهاجرت یا خاطر غربت است تا تو پیسر کمایی نی تا ارسی نی چیزانی لیکن استوام کټه مسئله که درو زیاد مشوجهش که معلومدار است شما تو همیشه خبر هستین دیر بودن آرسی کسته و توقعات مردمان که درو بال موره برای آرسی شما خودشون خبرین تمامی میگم ما یار د زندگی یک دفعه هی آرسی منی پس وقتی که تو مطلب تو د فارسینی بس تو میگم ما باید کسته انتر کمره میں انتر باشه خانه میں کسته انتر باشه باید انتر فیملی باشه باید درسی من قص خرچش نارسی بعد انتر لایف استایل داشته باشه خودش خبرین که یک قبر منی مردمان از مو درو گفتمش منی خاتونو که میگه مو اوتر مرتکر ما قچارسین یا اوتر بچر قچارسین که لایف استایل ما رو فورد بتن می قبر شما شاید شیندین دیگه مطلب درو کامن شده وای چیزا مطلب بایسی دیر بودن آرسی دیگه شما خودم چم خبر هستین و وقتی آرسی دیر شد عمره کلان درسی دیر شد دولت پیدا شد بعضی مسائل کسته منیش داره و وجهش هم شما خود چم خبر هستین تاکه تو جوان استه خولیای تو کسته جوانه ارگنز تو تمامش جوانه نه اعضای تو مطلب تمامش کسته جوان است و چیکار میشن ناجوریایی که تو موروثی ناجوریا که تو داره موروثی ناجوری تمام انسان ها داره تمام موروثی مطلب ترسته که یک ناجوریایی که نسل منی کوابیت است منی باکول تو بوده باکول تاجی تو بوده نو بابی تو بوده دیگه یال کسته د شمو مسته تاکه تو جوانی و موروثی ناجوریا معلوم نموشه زیادتر شکسته و اونا کسته از خاطر زو باز هر چقدر که تو عمر تو زیاد شد موروثی ناجوریا استه خود خور برو بدر هر چقدر تو عمر تو زیاد میشه موروثی ناجوریا تم کسته خود بدر میشه یعنی مطلب خود خور ظاهر کدوی ناجوری کسته موروثی والا کسته زیادتر آخرای طرفی عمره که کلان میشه و امروز خاطر تو عمر کلان که تو ارسینی موروثی ناجوری تیو تیم خود خور اظهار کدو طرف شروع منه او کسته متاثر نه اولاتاره کسته بس امروز خاطرم کسته یک کلان وجه کسته اینمی هم است بس خود چم خبر استین مردمای از مو کسته پیشی دکتر که موره دوایر کسته فقط نقل و نبات وری کسته میگره بعضیا کسته کرتا و قز دکتر شدن که خودون شیو قز چیزاشته که مدیکل آورده این د خانه خودون مخره ولاتای کسته میده و تمام شما یو چیزاست که این واقعیات معاشره از ماست دیگه شما خو مطلب دینای خو نمیتونه مطلب از این چیزا کسته بزینا کسته تمامیشی کاز مطلب یک وجوهات کسته وجوهات هست خب تا اینجا خو مطلب برایشم کسته ما جواب از قومار کسته ما برایشم کسته تقریبا دومه نالی دوستای که تبال خبر نیست که مطلب آتیزم چیز است ما کسته شما که گوگل کن شمور کسته معلوم بده لیکن ما شمور کسته خالی کٹا کٹا لیول شکسته مگم مطلب گاه زمان کی بود تا او زمان را مطلب ریکگنایز نم کد مردمان تا که واقعا کسته او چیکار میکرد که مطلب تو رزمنی نارمل زندگی کدو تو مطلب کسته برای تو مسئله بود یعنی مطلب تو یک نارمل انسان وری که تو مطلب تو فانکشن نمیتونستی بس او ټیم کسته اور د عنوان ناجوری مردمان ریکگنایز میکرد این الفر مثال او آدمایی که بایپولر است خودشم خبر هستین یا فر مثال کسته اونزو علی ذهن تا دارم زو خاطر گاه که بود دینار تمامی از نار کسته حسی اسکیزوفرینیا کسته میشنه بعد از بعد کسته شما خودشن خبر اسپرگر سیندروم ما دیگه کسته بزیال کسته اینار کسته ما دوستار نمیخوایم برش کامپلیکیتد کنم ما خالی شما میخوایم بگم که گاه مطلب تا که فول سیریس ناجوری مطلب گو سیریس ذهنی ناجوری که نم بود مطلب کسته مردما علاج چر نمکد یا مطلب ریکگنایز نمکد نه
لیکن حالی رفته رفته در دور از خاص طور پر از 90s بعد که ما گپ میزنیم 1990s بعد که در اون مردم که یک چیز را که مطلب ریالایز منه که منیزی که گرگو کس مطلب یالی فول یک اسپکترم داره. اسپکترم مطلب تو معنیش است که تو میتونی فول اونقدر شدید باشه که مثلا که خب بیل ما که در دزی زبان بگم مطلب اسپکترم معنیش است که مطلب یک انسان چقدر مدد میخواد. یک انسان دمانی روزانه زندگی خوکی دیمونه آیا او کسته بغیر مدد اگر بغیر مدد کسته میتونه خود مطلب نرمال زندگی خود مونه بغیر مدد او کس کی مونه او کسته نام گو های فانکشنینگ یعنی مثلا کسته خود میتونه چیزا کنه تام کار خود کنه خود مطلب ایندیپندنت خود نه آزادانه زندگی میتونه. لیکن اون منیش علامات است ماینال کسته علامات شمار کسته شمار مو ما خالی اول میخوایم از این بنیادی شروع کنم تا که مطلب شما چیزاشن و یک آدم است که یار او کسته بغیر مدد بنیادی کارهای خونه میتونه بیسیک چیزای خوره نال فر مثال کسته قد مردم گبزدو ساده گپ دیگه فر مثال کسته بعضی کسته د زی لیول ذهنی طور پر چیزا موشه من ذهن شت د زو لیول کسته میرسه که مثلا او یک ریزه گبر گرفته کسته گریه کده کسته موره مثلا کسته مو فول نارمل یا فر مثال از بست کی چیزا شدن از بست که بله دیگر دیپندنت میشه که مخره خواهم میشه که وزنش که فول زیاد میشه و یک گلوگ ناجوریای دیگه هم که قد شخته میشه و حتی بستری میشه ده حد خانه که ما طب قچمو قصار مو ما مطلب چون که ما خود از ما تبالغ دولتای ریزه که مطلب سندروم شده مطلب که ما قزنا کار نکردم شاید ما کار کنم من چند سال آینده که فی الحال تبال نکردم تجربه شد لیکن ما کلان آدمار کسته وش کدام فر مثال کسته از منی 20 خود یا 30 که بودم اصلا ما کسته یک چند کیسار کسته وش کدام ما کسته علامات چرنال دوستا کسته ما برایش موگو ما خالی مطلب شمار درو د استایل بندار والا کسته قچ موگو نال فر مثال مو کسته یک دنه پروفسور داشتی خی خودشی مرتکب قدی ریزه داشت مطلب کسته سرشی کدو بود میاش کسته گاه چیزا که د عین کاخ کسته زیاده دو خستبال ریشت سفید نشد مطلب در حساب کنو که درمیانه عمر بود و یک دانه دختر داشت که مثلا کسته تازه مو شروعاتی 20 کسته بود و بسیار مطلب تر سر بابیخ که قد دراز نارمال رنگیز مور کسته بلکه قد چیز مقدم دراز تر کسته قد داشت شکل وایز بسیار تر خوشنمای خوب کسته بس خوب تر اخلاق خوب تر مهذب انسان لیکن او کی کالا کی مفشد نه دیگه که فول مختلف مفشد یعنی مثلا نارمال دخترو انگریزا کی مفشد نه زو که فول مزو کورنا زمانه والا کسته تریډیشنل والا کسته کالای گلگلی گول کسته مزو والا کسته مفشد ټوپی گول کسته د سرخ مکت و چرکی مو یک چند دفعه هایکینگ کی مو رفته دی قد کلب کی ما رفته هایکینگ بزی کسته قد مو چند دفعه رفته بازم ز خاطر مو کی گپ کی میزدی تر کوشش مکت گپ دی کمیونیکیت مکت گپ میزد لیکن نال ما درو علامات چر مگم رفت گپ کی میزد قد تو بس کسته تو کی قچی کی گپ میزدی متا نال مو تمامی درو گپ میزنی خب مو گو گپ خنده‌دار میزدی تمامی چوب مشد و زبات کسته خنده مکت خب و دویم کسته وقتی قدستو که گپ که میزد کم در مطلب ریسپانس کسته کم دیلی بود مطلب دو غولی گپ زدو کسته کم تو جواب استور کسته کم قد دیلی میداد صبر مکت بس بعض اوقات بعض بله بعض لفظا کسته روگ مشد تو ریپیت مکت بعض واپس کسته گپ خور کسته دیگه دستایش کسته شور مخورده گو چیزی کسته گرفته یا گو چیز د دستایخ گو چیز نرم که میگرفت و کسته کوشش میکرد دستایخ قبلیشی چیزا کنه دیگه تو خیلی مثلا کسته اینی چند علامات چی بود دیگه او کارم مکد لیکن الان که عمر داشت که مطلب گاڑی ڈرائیو کنه لیکن بابیش کسته خشمور میورد سری کار کسته ریم کد منی کچن کار مکد دیگه بابیش کسته شیر سر کار میورد ریم کد طرف کار بس از کار چتیمشت بابیش کسته واپس کسته بال قدم برد یعنی چی کارم شد یعنی او مدد ضرورت داشت مثلا کسته اور نمیشت که مثلا کسته ड्राइविंग کنه از خاطر زو کی بریزو کسته چیکار بود بریزو اوورویلمینگ بود نه مطلب خالی که مو تجربه کسته و ما علاوه زو کسته دو سه دنه دیگر کسته وش کردم یک دنه بچه دیگر وش کردم که
رنگه همینطور که شما فوتوهای حضرت عیسی که شما من فیلم ها کسته نشون میدیم بالکل اون مو قصه کسته مویای دراز کسته اشتد ریشمش کسته خوب دراز اشتد اون کستم تر سفید خوشنمای بچه اترکتیو کسته بود بزوم کسته اینم زواله قد مردم قبل نمیزد قراری لیکن یقین شو ما که قد پیش میمادم قد از ما تید بندار میکرد دیگه اون مطلب در اون چیز نشون میداد مطلب تا که تو بلی تو بروسه نکنه مطلب کلان مسئله اگر دید که یار ما قدم بلی تو بروسه نم اگر امی آدم ما قد درو قبل میزنم امی مر جج نمونه قبلیت که بروسه کنه بس قد تو تید بندار نه بس ما سلام کردم میشیشتم گوش میکردم بعض اوقات باز گواهی بندارایش کسته ریپیتیتیو و دیگه بازیش کسته هم یک قصه بار میکرد ما کسته گوش میکردم باز از تمام کلان بریش چیزت که یک دانه دنبوره داشت مطلب گیتار کستم گم گال مدازر کی دنبوره میگه دیگه تو هر از بلی یوتیوب که تو هر گانر کی بال میکردی تو بریش کی بجاو میکردی خالی یک دفعه بس میشت بزرگ کسته همون تیم گابره تو برید کستم شش بجاو کنه گنته ناخوناش فول خون کسته شده دیگه تو کو دیگه لیکن اونو قدر کس کسته قبل نمیزد در قراری کشیر که مطلب بسیار تر پکی بود از لیازی نه چیزا کسته که مطلب قد کی قبل دیه قد کی کسته قبل نزده یعنی مطلب کسته یک علامات یک دیگه علامت چی کسته یا فر مثال یک دنی دیگر کسته مودره کیو کسته یک قبر تو بار چه قسم میگه یاره که اینی کار نموشه لیکن او کسته کم پاستر واپس میگه نه قد از ما اینی کار میخوایشونه بزرگ کسته گریان هر چه قسم مورش تسلی میدی نه تو خو مطلب اینی یک چیزی دیگه مسته که مثلا کسته او یک قبر که د زین خو میگره او کسته خچی چیزا منه یا اینال کسته ما شموره که یک مطلب شموره ما یک چیزی دیگه مقدم کسته و کزن یک دوست دیگه از ما کسته بودم کسته مطلب تر کار داره مثلا کسته اجازه نداره که مثلا کسته درایوینگ کنه لیکن کار مونه لیکن طبعا قدی که کسته زندگی نه دیگه اینا کسته و من مزوله کسته قصه داره که فر مثال کسته قد گودنه دینج خوری واجب مخ مطلب ارسینی نامستن کسته کو گرل فرند کی تو داره دیگه مزوله کسته نداره چرکی نمیتنه از خاطر روزو کسته نمیتنه چرکی ایتنی که فر مثال کسته اونا ایموشنز کسته فیل نمونه اینال فر مثال کسته مونه محسوس مونه لیکن اونا کسته اظهار نمیتنه یعنی برای اظهار کدوش کسته برای ازنا کسته بسیار مشکل است بزمزو خاطر بعضی مردم کسته اونا رنگی روبات وری میگم یار اینا کسته هم ترکی روباتوش کده مثلا تو کی پیش دق شونی خوشحال شونی پیش هر چیز شونی کسته دزو اثر نمونه یا فر مثال کسته دزو تو ریسپاند نمیده بزمزو خاطر بعض مردم تر محسوس نه که یار اونا کسته قد گودن روبات کسته تو روی دروی است قبل نمیزنی الان که اونا مفهمه لیکن اونا کسته اظهار کدوش کسته بریزنا کسته سخته یا که مطلب اگر اظهار منه فر مثال کسته کد کم دیلی کسته مثلا نسبت دیگه کسته بزمزو خاطر اونا کسته منی تعلق و قد دیگه مردم کسته مشکلات شکار میشه خودشم خبرن که دور از مو کسته مردم حوصله نداره دیگه مردم کسته مو تیم فر مثال طور پر میگه یار ما اگر دق شدم ما فر مثال اگر تو مثلا اگر مطلب یک کلوز تعلق که قدگو داره فر مثال یک تعلقی زنشوی والا یا فر مثال تعلقی گرل فرند بای فرند والا که ال دنج قصهش ما دارم گپش میزنم خودم خبرن که اونگه یار ما دق کدوم قدستو ما گفتم تو باید یک دم دقیق مر بفهمی تو دیگه مر باید چیزا کنی ها یا فر مثال اگر ما قار استم تو یک دم بیا دیگه مر مناو کوم یا فر مثال اگر ما خوشم تو باید قدزم کسته باید تو خوش باشی بس او در آدما کسته اگر تو خوش بدی اون خوش میشه لیکن او شاید کسته اظهار نتنه مطلب اور مشکل بھی لگه که یار مطلب اون طرح واقعی دیگه گذا او خو مطلب اگر منی یک زو علا تعلق بودی اون یار دیگه کسته بای فرندش یا شویشی انتر منا مطلب تو درونه من یا فرمسال تو ما دق شدم یا فرمسال ما خار شدم یا تو نمیتنی تو کسته کولدی تو مثلا کسته تو رنگی روبات وری دیگه تو کنال منال خو ای تر چیز است نه که مطلب مردم از مو کسته اورنس نداره بزم خاطری ای تر مردم کسته نه اونا زیاتر کسته نمو چیزا نمونه بس تمام کلان گبی است که نال اونا
قد مردما که مثلا اینال من یک گروه که مطلب تو چه زمانی بریزناک است بسیار زیاد کست توانایی میخواه. اینال مثلا اونا اگر قد مردما رفت کار کرد، اینال فرض مثال سری کار رفت، قد مردما روی دروی شد یا تیچر بود رفت پڑاو کرد یا فرض مثال میمانی رفت یا دفاتیه رفت وزون چی که ما اینو فول مندم شه فول چرا که یک چیزی که بریز مو شما که است نرمال معلوم میشه که مثلا قد مردما تاش دی بالش دی خنده کدی مزاح کدی چیزا کدی بریز نکسته اونا اینتنشنلی دیگه او باید خود بگه یار ما کست نرمال بس بریم زو کست او زیاد انرژی خرج نه بازم زو خاطر وقتی که زونج مایا او زیاد کست چیزا میشه از زو خاطر اونا کست خانه تنها کست زیادتر خوش میشه که مثلا کست تنها زندگی تنها باشن دخان چیزا از خاطر که اونا ضرورت داره وقت ضرورت داره که اونا انرژی خور کست ریچارج کنه دیگه زو خاطر تو یعنی چیزا کست بریز نکست میمانی قد مردما رفتو قد انزی چیزا کست بریز نکست بسیار کست بریز نکست بسیار سخت کست تیر میشه. خب اینالی ما دوستا شمور یک چند علامات گفتم اینال ما کست دوباره می علامات در یک زبان دیگه کست مطلب دایرکت والاش کست شمور بگم. اصلا کټه علامات چې اگر شما اولاد ریزه درین خو شما چطور مفهمین که یارم یه اولاد از ما کست آرتیستیک است و شما خو باید پیشی ماهر شکسته ببرین لیکن ما شما یک چند علامات میگم که مطلب شما رو باعث توجه شد. یک است که زبان د قراری یه مطلب زبان یاد گرفتو کسته بریز نکسته کم وقت میلگه نسبت د دیگه کسته بعضی اوقات بعضی از نکسته 12 13 سالگی بیله کسته د زبان کسته ما خو بعض اوقات کسته دیگه مزو خاطر او که زبان دیر یاد میگیره یک گپ دوم گپ کسته خوش داره که تنایخ بازی کنه خوش نمای قد بچه کسته بازی کنه. سیم گویی است که اولادای ریزروش که تو که بغل نی خوش نمای کس بغل تانی کسته گریانه بعضی از نه کسته خوش نمای که تور بغل کنی که دیست دو بغل کدی کسته د گریه کدومه و سیم چیز کسته یاد گرفتو برای نه کسته مشکله یعنی که یادگیری برای نه کسته مشکل میشه یعنی برایشم کسته مسئله و دیگه کسته اونا خوش داره که نمیگم تمامی امی علامات داره خو من تر گفتم که مطلب یک چیزای دیگه یک مطلب یک اسپکترم نمیگم تمامی علامات من یک آدم است نه هر انسان هر از نه که مطلب متاثر از نه هر کدام از نه کس از خودم مخصوص علامات داره ما شما یک مجموعه علامات میگم از منیزی کسته میتونه یک کلانچ باشه یک چندنیش باشه یک چندنیش کسته واضح باشه بالکل یک چندنیش کسته واضح نه باشه دیگه موضوع خاطر کسته تو گفتن میتونه که دو رنگ آدم یک رنگ کسته کیسا کسته داره نه آدما کسته از خود کسته مختلف داره دیگه میتر که ما گفتم و چیزا کسته سامانار کسته لاین منه بستان اگر تو دیس چی کلوناش بدی کلوناش کوشش نه تمامیش کسته د لاین بس زیاد خاو کسته مثلا کسته چرکی مندم شه خاص طور پر دولتای ذکر مندم شو کسته خود خو یک بریک د کار در تانا تایم د کار در که مثلا کسته تانای خو کسته باشه و بعض اوقات کسته ریسپاند نمیدن میتر که ما تا مرتکا بچرم گفتم مثلا تو شیر نام شیر میگیری یا چیزا که میگیری وقتی که تو قد گودن دیوال گب زدی قد زو کسته گبت نزدی گب تر کسته چیزا نمونه و بعض اوقات زیاد اکتیو بعض اوقات کسته بسیار زیاد کسته جم کنه یا چیزا کنه و بعض اوقات کسته بعض چیزا کسته خوش داره که فرمثال کسته یگو چیز را د دستای خو بگیره چکر بده یا ناخون کسته چکر بده یگو چیز را صاف چیز کسته گرچی بگیره در راب کنه د انگلیزی کسته مو گپش کسته میگیری دیگه بعض اوقات کسته اونا کسته چیزام کسته داره یعنی که نونوی ریزه کسته او کسته چخشور منه جنگ منه بدقار میشه و خطاش کسته زیادتر تلخ است. خب اینالی ما مطلب که چند علامات کسته ما برایشم گفتم اینالی باقیش مطلب اینه کسته خب پوره علامات شم نیسته دیگه ما خالی شمار سرسری کسته چند نیشور کسته گفتم تا که مطلب شمار محسوس شونه که یار شما گرد برد خطوخ کده نای شما کسته میره منی اولاتای ریزه اگر وش منین یا مثال شما منی کلانا او کسته وش منین این بسیار اهم است که شما کسته بفهمین که یار یعنی آدم کسته یک کندیشن داره مثلا کسته یک یه ترنی است که مثلا یک انسان است که بد است یا فرمثال یک انسان است که او قصد کوشش نمونه یاد بگیری یا فرمثال کسته او ذهنی طور پر چیز است معذور است یعنی گبر کسته ما اصل می خواستم بریش بگم یا شما کسته کوشش کن که یاره
امی کسته باید کسته فول رنگه دیگه کسته نارمل شونه، یا فر مثال کسته شمور بگیرین قد دیگه مقابل دلجی کن دیگه. اینی چیزا کسته باید دغول نباشه. او چیزی که مثلا ما میخوایم برای مردم از خود پیغام بدیم کسته دو گب است. خب یک گب یسته که مثلا کسته مو باید اول تلاش نکنی خو که اونار کسته امو چیزی که د ذهن از مو نارمل است مو کوشش کنی که اونا مو طرف نارمل بای. خب اول یسته که مثلا اگر تو ایکا وابیش استه یا مثلا تو خوار برار شسته یا فر مثال تو گو رشته دار نزدیک شسته که قچی چیزا من خاص طور پر مولاتای ریزرم، یا فر مثال کسته تو استاد شسته ټیچر شسته خزنا کسته تو متوال مشي تو توخ کنی یار اگر منی کلاس خود تو درو ابزرو منی، یا مثلا تو منی ولاتای خود ابزرو منی، یا فر مثال تو منی رشته دار خود ابزرو منی، تو توخ منی یار امی بچه کسته د کدام جای درو پسمان منه اور د کدام زبان باید تو توخ کنی، کسته تو د زبان اسکیلز کسته تو باید توخ کنی. اینال تو هر چیز باید دنوان اسکیلز بگینه. اینال فر مثال اگر تو غنی خو یار نینچ کسته آفتشتنه ولاتای ریزه یا فر مثال منی ولاتای ریزه منی کلاس است یه گو بچه کسته تانای پس پوش چشته، یا فر مثال بچه اینج بازی نه گو بچه کسته تانایخ بازی نه، یا فر مثال بچه بازی نه گو بچه کست طرف از نه توغنه میخوای شامل شنو کسته درو استرگل نکی من از نه شامل شن، یا فر مثال بچه کسته درو جاکینان مخره گو کسته تانای. مثلا هر کاری که مثلا گروهی است اگر مینگرن کو یگی امی بچه کسته درو استرگل نه شما باید کسته مو فاین خو اینی کسته سوشل اسکیل کسته درو کمزوره نال ما باید دیر هلپ کنم یعنی کسته ما مدد کنم دیر ما باید یاد یاد بدم، لیکن تور نمیتنی اچانک د غولی زی چیزا کسته پورتو کنی. تو باید یاد بفهمی که یار بریزو کسته بسیار زیاد انرژی میخواد، تو باید دور استه استه قدم بای قدم قدم بای قدم. فر مثال ایت نمشه که فر مثال یک بچه است تور دمانی دا نفر دیگه پورتو کن بس تو کن خو می کسته قدم زی کدام بچه قدم کدام اولاد ریزه می کسته سم اول قد یک دنه دیدی که یار می خو قدم زی کسته چیزا جور میتنه استه کسته بزوات دو دنه ازوات سه دنه ازوات چهار دنه ازوات 5 دنه. یا فر مثال اگر تو اون یار اینی بچه درو لکای کدو یاد نمیگیره مثلا کسته خاندو یاد نمیگیره، یا فر مثال کسته گبزدو یاد نمیگیره تور نمیتنه مثل دیگه بچاوری تمام چیزار کسته پڑاو کدو شروع کنی. تو باید کسته اور باید स्टेप बाय स्टेप कस्ते और तुम मैदा कने. फॉर मिसाल बरे सादा मगम فرض کنو که یک بچه درو کسته گبزدور یاد نمیگیره خب بریزو کسته طریقه چرکو زبان که تو رو درو ورچه مگیو درو نه بال نمونه لیکن بچه ضرورت داره که قدس خود قدستو کمیونیکیت کنه یا مثلا قد دیگه کسته کنه وز بریزو طریقه کسته نه کسته چیکار نه فوتوار کسته استعمال نه و متأس خود تو تکنیک نام داره لیکن ما شما خالی ساده گپ شمگم که شما از اول از یک فوتو کسته استعمال یک فوتو تو بار بار مگی دو غولش کسته تو باید بریک بگیری چیزا کنی. فر مثال تو فوتوی نان رده پیش میری نان فوتو خب نان قد فوتو اینال تو باید دونیزی اردوش کست یک تعلق نشوده دنی نان د دستای میگیری فوتور کست دروی دیوال دی بور بچر بگی خب بور تو اونو بچه کی هر تیم رفت فوتور گرفت فوتوی نان اورد د دستای تو بس تو شیر نان ندی ها یا فر مثال فوتوی آور قدزو بگی خب بور یا فوتوی جوس یا فوتوی چاکلیت یا فوتوی گو چیز خب بچه بور اول کست طریقزو از بعد فوتوی دو مختلف چیز را که تو بگیار منیزو که تو فرق شده بفهمه خب بگی بور تو نیش دو فوتوی دیگه چیز بیل تو در استخ میگیری او اگر رفت صحیح فوتو برای تو ورد تو میدی فر مثال تو در فوتوی یک طرف را تو میلی گند یا فر مثال کست یک طرف تو فوتوی گو خوراک میلی دیگه اگر در دستایست تو خوراک بود یا گند بود اگر او فوتوی گند ورد تو شر گند میدی اگر دیدی فوتوی خوراک ورد تو میگه نه تو بور باید اول کس فوتوی گند در باید تو غلط فوتو رو ورده دیگه تو خنال مستن کست تو ول از یک چیز دو چیز به سه چیز چهار چیز فرق از بعد بس تو استه کسته فرقای برایش جمله جور کدور کسته در صورت فوتو کسته بس آوازارم کسته دیگه نال ساده گبی است که تو باید کسته چیکار کنی تو باید در لیول یمزو بچه کسته بوری تو کنی که مطلب در کدام لیول است تو خود باید در لیول زو برسنی یمزونش کسته تو باید شروع کنی برای لیکای کدو هم باید تو کنی که یار فر مثال کسته می از فول ساده لکیر ساده لکیر است ساده چیزا کسته شروع من و امو تر کسته کالا پوشیدور شو تو کسته باید تو کنی خو کالا پوشیدو یا کالار قط کدو یا فر مثال کسته پیخانه رفتو یا فر مثال کسته قد بچه گبزدو خنده کدو بازی کدو اینا یا رار اسکول رار رفتو اسکول مادو رار پیدا کدو
سودا خریدو اینا تمام از نرکسته تو باید کستر کدام از نره تو دوباره چیز دنوان یک اسکیل تو کنی اور تو استسته کوشش کنی که هر چیز را قچی یعنی او کسته در دیگه زبان تو کنی که یک آدم کسته چقدر ذرت داره دیگه اون بعضی کسته بسیار زیاد ذرت میشه که مطلب ریزی که اون نرم چیزا کن بعضی بسیار قد کم دیگه نالی امزو خاطر دیگه تو دینوانی ایکا بابا دینوانی خوار بیرار دینوانی خاله کاکا ماما دینوان تیچر دینوان هر کس شما قد شما روی درویش هستین تو باید کسته تو کنی یار می چی ذرت داره آیا می کسته منی کمیونیکیشن مسئله داره ای مطلب قدیگاه تعلق جور کدو مسئله داره ای زبان کسته مسئله داره ای مطلب ده کدام جای کسته ای مطلب داره استرگل اگر دیدی که گو چیز کمه نگو چیز ما درو میگم که مثلا این نیست که تو بگر ریزه مثلا مو اینی چیزا شریعت دیو کسته رنگی دیگه اور کسته نرمال جور میشه یعنی تو د زبان علاج باید تو نکنی تو از نگاهی چیز تو کنی از نگاهی اسکیلز کسته تو کنی چرا که اونا کسته صرف از شما که یک مختلف انسانه ساده بس مطلب تو قد یک مختلف سیت اسکیلز قد شما ماده این حالی خب یک اینی گبر ما میخواستم که مطلب اسی معاشره بگم که مطلب شما کوشش نکن که نرمال کنین چرا که منی معاشره از مو کسته نه نرمال جور کدو کسته بسیار مردم کسته شوق داره این حالا ما مثلا بیل که ما مثال از خود کسته ما شمار بدم امیال ما می ویدیو جور کدور که ما شروع کردم دمزی زبان که ما درو کسته گپ میزنم ای برای بسیار یک لوگ دوستا کستم گوتی زبان نرمال نیال مطلب ال خلاص شده ای مطلب ای قصدیر ما مطلب گو اعتراض کسته وش نکردم لیکن شروع که ما مطلب جور میکردم یک لوگ دوستا کسته گوتی یار ای که تو درو گپ میزنی ای کسته آزرگی نیه تو کسته باید کسته د زبانی فارسی باید گپ دی فر مثال این اگر ما د لهجه تهرانی یا فر مثال ما د لهجه هراتی یا کابلی ما کسته گرزو زبان گپ نمیزنم مطلب شسته که ما نرمال نیست خو بازم خاطر یک گلوک دوستا کسته کوشش کردن یک گلوک قوما کسته کوشش کردن که ما مطلب نرمال گپ دیم نرمال مقصد از نه ترسته که ما د زبانی کابلی گپ دیم یا هراتی گپ دیم یا تهرانی گپ دیم خودشون خبر هستن لیکن ما گفتم نه ما کسته باوجودی که قوما زیاد بعض اوقات خنده کردن تخمره کردن پیغور دادن بعض اوقات کوشش کردن از رای دوستی نصیحت کنه ما را کسته ما گفتم نه امی زبان کسته ما د خانه گپ زدم امی زبان مو د بازار گپ میزنی امی زبان مو د اسکول گپ میزنی امی دمزی زبان ما درس خواندم د زبان کسته ما پڑھاو کردم دیگه برای ما کسته ما گرد ورد چقدر که آذر است ما دمزی زبان گپ زدم آذرگو بوده که از ایران ما ده آذرگو بوده که از وطن ما ده آذرگو بوده که از کابل ما ده ما تمامیش گپ زدم گودنش مرنا گفته که یار د اکچوال مطلب ریل لایف کسته یا گو کس مر توال نگفته که یار ما گپ استرنم فهم یا گپ از تو کسته سر خلاص نمیشه ما گو وقت یا گو کمیونیکیشن ولا مسئله نداشتین لیکن وقتی که تو ویدیو جور مردم هم گنا یک کسته باید کسته بسیار زبان ادبی باشه نه که شما کسته در زبان از مرخره یعنی اگر تو منیزی لفظای انگلیسی گردنی یا لفظای اردو کسته گردنی فر مثال تو نرمال نی خلاصه گپ از ما اینی است که مطلب ما تو درو میگم که مو شوق داریم مردم از ما کسته بسیار شوق داره که هر چیز تو باید یک نرمال کسته جور کنی بازم زو خاطر منی عامی مردم ها هم کسته اینال ما از ریزگی شمور کسته قصه کنه اینال ما ریزگی کسته اگر گو بچه فر مثال مو جمعی دوستا بوده خب یگو جوک گفته شده خب تمامی خنده کده تو کده که فر مثال کسته یگو خنده نتن کده دیگه مطلب جوک گفته شده تمامی خنده نه بس یگو کسته دیگه که چوب میشنه گو کسته خنده نه و گو که خنده کده بزور کسته بریزو یک تمسخر والا کسته قسام است شما تمام شم خودشم خبر استن دیگه اور کسته تمامی بزمو قصر درو مگه که د جنگل کسته تمام جانورا کسته جنب کسته جوک مگه بعضی مثلا کسته تمام گو جوکی گفتم شه تمام جانورا کسته خندنه سوای خر کسته فول سیریس والا طرف مردم توغونه هیچ خنده نمونه بعضی نه امروز مطلب محفل ختم شد صبح که دوباره واپس کی محفل مایتون که خرون زور کسته خندنه دیگه مگه چه قصه تو برای چیز کسته درو خندنی مگه مو جو که شما گفتین مو چیزر که شما دیروز گفتین او کسته تازه سر از ما کسته خلاص شد همزو خاطر کسته ما درو خندنم تو مو مطلب این تر مسخره الان که او
یک اینی کست یک از علامات است که فرمسال اگر یک جوک که دیگه مگه اون کست ایموشنی مردم را فهمیدوشی یا نرمال گبای مردم را فهمیدوشی کم کست فاصله میگیره، کم وقت میگیره، مطلب ریسپانس و دیلی. یک از علاماتی که مردم آرتیستیک است است که تو که گپ میزنی امول لفظای جملای تو رو خو حتی که مطلب دیلی چیزا داره. بعض اوقات مثلا تو دغول که تو گپ میزنی خود دغول ایموشنز هم هست، نه این حال فرمسال نان وربل که ما در گپ شی میزنی نه، مطلب یک جذبات خسته. تو فرمسال گو گپ که میزنی دیق ام یک گبر تو میتنی دیق والا بگی، ام یک گبر تو میتنی خوشی اظهار خوشی باشه. بازو کست میتنه نان وربل والا ایموشن باشه، نه که تو طرف چهره گو توخ کدی، طرف آواز گو توخ کدی، طرف باڈی لنگویج کی توخ کدی، تو فهم کیا گئے میں آدم دیقه یا می آدم خوش است. لیکن اونو آدما کست اونو چیز را دقت داره، یعنی برای فهمیدو کست شکایت دی. باز منی از مو چی کار میشم؟ منی از مو کست منی کلچر از مو است که اگر گو کس خدا نکنه که فرمسال کست اشاره است در نفهمه یا فرمسال یک دیلی والا کست ریسپاند بده. اور گا کست اور مو یک مسخره مو کست اور بلش کست تخمرانی. یک دنم زی آرتیستیک والا دکترار کست ما چیزام کنم دکتر جیل ما کست کامنت زور کست می خواندم. او درام میترم مگه ما کی منی کالج بودم از بعد کست منی مدیکل اسکول بودم و حتی دوران رزیدنسی کست مگه چرکی کلو فوکس نه مثلا یک خو کلان خوبی از نه بعض قدی درست که بلی یگو تاپیگ نه کست بسیار بسیار کست فوکس مومنه یک خوبیش هم کست تو کست ایر گفته میتن دیگه اونا کست هم گما کست چرکی بسیار فوکس بودم. امزو خاطر مردم کست من گودی فول روباته ای رنگی دیگه از مو کست رنگی از مو دیگه ورید نیا فول مختلفه 24 گنته خالی دمز کار خسته فول چیزه مگه نال ما خلاص کدم اینال ما کست دمنی عملی لایف آمدم. باز پترن که تو بله سکین که تو میگردیم یک بلوک دکتر هم میسمونه جلدی والا ناجوری مگه ما کست میگردم ما مفهم پترن چر کست. باز امزو خاطر مگه ما کست مریضای خور ما نسبت د عام دکتر که ما زیادتر کست علامات شر پیدانم سی دیاگنوستیک کستمونم و بعض وقت ما د عنوان توفه چر که ما کی د کالج بودن د مدیکل اسکول بودن دوران رزیدنسی خو مردم شر کلو تخمره کده زندگی شر تلخ کده گودیال ما کستم د جایز که ما واپس ریترن د عنوان یک نگاتیو چیز بدم مال د عنوان مثبت والا ما کست بعض وقت میگن که مرگو کس کی افورد نمیتن چیزا نه ما کست مفت علاج نه یعنی ما مطلب چیزی خود کست ریترن سور خود که در زود طرزی که مطلب رو معاشره کست قچ رفتار کرده دو کوشش نکی و در قد معاشره بد رفتاری نکنه بلکه خوب رفتار داشته باشه. و یک بلوک شما منی کلان نامه منی ساینسدانا کست یک بلوک آدمار کست هستن که اونا کست مردمان بود اونا کست شکار آرتیزم بوده مطلب دیگه نال مطلب منی جو کست انسان داروین ره شما خود خبرن که نظریه ایولوشن که مثلا کست پیش کردم مردمان کست اون بودی کست آرتیستیک است. اینشتین یک مردمان گایی کست آرتیستیک بوده دیگه می که مطلب لیزر فوکس مطلب که داشتن دیگه نه او مطلب خودی چیزی شکستن چرا که تو یک اونا که اگر یگو چیز توجهش گرفت بلیزو کست فول نسبت دیگه کست او دیگه کارید نمیتنه. این حال فرم سال اگر روم گیار ما اینی موضوع یا بلی گو ابجکت و بروم استن کست فوکس شکسته بازو فول 100% کست بلیزو کست فوکس نخو. بس اگر تو را بخوایی که ترانزیشن کنی بخوایی بریزو گو سبجکت دیگه ببری یا گو چیزی که توش ببری و بریز کست بسیار سخت میشه. یعنی مطلب ترانزیشن کدو از یک تاسک به دیگر تاسک کست بریزو کست بسیار کست مشکله یعنی منده میشه. یعنی مثلا مو نرمالی کست فول قراری از یک کار دیگه کار کست موری نال مثلا کست خانده از خاندو کست از یک تاپیک کست جمع میزنی بله دیگه چیز کست از او کست جمع میزنی این درسته که مثلا نال اگر کالج نباشه تو فرمسال بوری دیگه چیزا رو میخوانی دوباره کالج شروع شد تو فوکس بریج تو منی خو مطلب کم برید سخت میلگه مت یک دوسری روز میلگه تام تو دوباره مختش نیده کونه ما چیزا کسته. و یک علامه دیگه از نکست اونا روتین کلو خوش داره. یعنی من کستم عادر و زیاد مرات ما بخواستم بریشم بگم بخشش باشه ویدیو کم دراز میشه لیکن اهم چیز است دیگه اونا کسته لایف خو اونا میخوای باید باشه که مثلا کسته تمام چیز پلند باشه تمام چیز مطابق روتین بره خو اگر گو چیز از منی روتین برو بدن شه مطابق چیزی که نباشه بریز نکسته بسیار سخت کسته تیر میشه. یعنی که اونا بریز نکسته بسیار مشکل میشه که
از یک کار خود ترانزیشن کنه که در یک کار و از یک ماحول در یک نو ماحول رفتم که بریزنا که بسیار سخت که تیر میشه. یعنی مثلا که اونا ادابتیشن از نکسته یک نو ماحول اونم که بریزنا بسیار بسیار یک مشکلی دیگه مثلا دیگه نال شما شاید درباره یک دن ریاضیدان روسی که شاید شما شنیده باشین که قد یک زندگی نگو فول سخت مشکل فارمولر که حل کرده پیپرش که پابلیش کرده لیکن امو انعامش که برای حل یو مسئله بود امو انعام را که الله برای گرفتو اینجا که نواد یا مردمایی که مثلا خبرنگارا که رفتن دان دروازهش که موزی دوباره اینترویو رو دروازه بند قد کس مگر ما قد کس که نمیخواد قد کس ملاقات کنه یعنی خوش ما که مثلا کس تناخ زندگی کنه دیگه نالی اولتای ریزه او علامت چیست که مثلا تناخ که بازینه و تناخ که خوش است و او که هیچ وقت نمور او که کلانیخ که باشم نه خوش استم و کاری که خود چی بلیش فوکس دارم کاری که خود چی خوش دارم منیم زو کس کامفورتبل از او برو اگر تو شرکانی دی او کس برای زو کس بسیار سخت تر میشه بعض اوقات اگر منی کاری که او مصروف و خوش است اگر تو بوری و دیسترب کنی شاید کس بلی تو جیغ ده شاید قد تو جنگ کنی شاید دگیریه باه کس دیگه نی چیز هر کس خوب در مدر دوباره قصه ما خاصل درباره معاشره گفتم منی معاشره مو یخو مو کوشش نی که هر کس نرمال کنی اگر نرمال نبود مور کس تخمره منی و دوم کس می امپاتی نه هم که مطلب انسانی احساسی که مو داره یا امور منی معاشره مو کس واقعا کس نی دیگه خدا نکنه یگو کس کی انمزی علامستن کس کم یگو کمزوری یگو ضعفی چیزا کس داشته باشه د جایزی که مو توخ کنی خو یار می آدم اگر مشکل دارم فر مثال اگر می ده قبضدو مشکل داره قد مردما رفتو تابال شدو قد مردما مشکل داره یا فر مثال کست منی نرمال لایف خو مسئله که مو داره آیا میر ما قچ مدد میتونم د جایزی که مو بیش نیار سوچ کنی خو یار نی آدم یعنی یک ضعف داره یعنی کمزوری داره آیا مو قدم زی مدد کنی که می فر مثال زندگی زی بهتر شنه کوالیتی زی بهتر شنه مو د جایزی که زواله سوچ کنی مور کست پوینت پیدا نی بریزی کست که مور بیش نه دوباره زو کست گپ دی خنده کنی تخمره کنی تاکه مت خودون و خوب محسوس کنی خو آن یعنی آدم یعنی کمزوری داره یعنی کمزوری کست ما ندارم بلیز کست خنده کنی بزرگ کس بلش تخمره کنی بزرگ کس بور قد مردم کس گپ دی دوستا کس ویدیوز ما کس بسیار دور درازم 645 منیت کس زیاد شده بخشش باشه ما کس چند گبای دیگه بود در نظر از ما کس نگم بهتره از خاطر از نگم که این کس بسیار دور دراز یک ساده تاپیک ما تو خونم کردم قصد دور دراز نه به هر حال در نظر از ما کس لازمی گبا بود که است مو دی اول دوباره ما کس کم چیزشون اولتای ریزر کس ابزرو کن مثلا کس توخ کن خب دیدن که مثلا یگو جای که است مدد ضرورت داره چای که اگرش رشته دار شما نبود نه کوشش کن که یار مدد کن تو خاص طور پر دینوانی حتی که شما این نه که مثلا اگر ریزه بود و کټه شو دوی کسته ی علامات زمریش مور نه ادمای کلانم کسته منی زو کسته دربل نمی که ما درو ختم مشه ما کسته بریشم کسته یک نمبر کسته شمور بیدم دیگه الفر مثال منی امریکا کسته اینا موگه از منی هر 36 نفر کسته یک نفر کسته منیش چیزا داره شکار آتیزم داره خب بزنال اگر مور تو مثلا کسته برای آبادیش بلی پاپولیشن کسته بیری مثلا کسته 2.78% ازو کسته از منی معاشره میشه دیگه ما نمیگم لازمی همی دمزی تعدادی که منی زی ملک مردم کسته شکاری زی ناجوری میشه دیگه ما ناجوری بگم شده دیگه وای او کسته منی آزرگو میشه نمیشه فر مثال اگر مو بگیاره می تعداد میشه من لازمی نیست که میترشونه فر مثال اگر می 2.9 فیلال امی دمزی ریت کسته منی اولتایز بوم کسته می شکارم میشه دیگه اگر مو آبادی پوری حاضر اگر فر مثال 10 میلیون مو فرض کن فرض منم دیگه ما خبر نی که واقعا آبادی حاضر 10 میلیون ما میگم آبادی حاضر از 10 میلیون زیاده لیکن فرض کنی که آبادی حاضر 10 میلیونه خو مطلب تعدادی 2,78,000 نفر کسته میشه که مطلب شکار زی میتونه باشه اگر فر مثال مو بیری د لیولی کویټه بیری اگر مو فرض کنی که آبادی کویټه کسته 5 لگسته بس 2.78% از منی 5 لک کسته 13,900 نفر کسته میشه و ایرم شما خبر هستن که تعدادی مرتیکو که شکار زی میشه و زیادتر است نسبت به زنا دیگه همزو خاطر
13900 نفر خب بسیار کلو نفر است. یا اگر ما پر تعداد حاضر تو کنی 12,78,000 کسته نه 12 ما گفتم برایشون کسته ما کسته بلکه یک دفعه نمبر از خود کسته منیزی کسته ما بگو 2,78,000 بخشش باشه ما کسته اعداد شمار از ما کسته سویش مقالش تگر دا میلیون آبادی از رو فرض کنی 2.78% چی کسته 2,78,000 خود 2,78,000 نفر د لیول پوری از رخ بسیار کلان تعداده. یا اگر مو مثال د لیولی کویټه مو توخ کنی 13900 نفر بسیار کلان تعداد آدم است. پس این قصد تعدادی آدم که ذره دی احساسی همدردی از مور کسه در احساسی چیزی از مور در ذره دی پیسه ندارن ذره دی زی نداره که فرم سال تو ذکر ذره دم زی در اگر تو غنیار گو آدم د جذبات فهمیدوی تو مشکل نه تو باید شیر مدد کنی د جایزی که تو قچ جنگ کنی فساد کنی یا ناخون خور چیزا کنی یا تخمره کنی یا مسخره کنی یا فرم مثال اگر گو کس دمنی کمیونیکیشن برش مستن یا گو کس فرم مثال فوکس چی بلی گو چیز است یا گو فرم مثال خوشی نمایه که یار فرم مثال قدمنی مردما بوره فاتیه و عرسی و یگو چیزا کسته بوره یا گراف بریش کسته کلو چیزام شد بزور مو دیگر چیزا نکنی نه مثلا زیر نکنی یا فرم مثال یگو آدم که از یالا چیزا داره وگر دخانی خسته و مطلب یک آرام تایم کست میخوای بزور مود فالت تنگ نکنی نه که فرض مثال کست قصد یگو قرار کنی اگر نکد باز قابلش گو گبر بلیم دی دیگه نالینی این مطلب زندگی خلاصه که باز میست که این خاص کلو تعدادی انسان است که لازمی نیست که مو نار بشناسه دیگه دجایزی که زندگی رو مبرز نام مشکل کنی کوشش کنی که زندگی زنار مو برش آسان کنی صرف این قصد پیغام ما کست برایشون داشتم دوستا کسته امیدم تایمشم کسته ضایع نشده باشه شما گو سوال دارین یا گو سجشن دارین گو تنقید دارین دزمز ضرور برسن ما میخوانم ضرور اگر و اونایش که واقعا پیغامی برای جامعه مو کسته گو مثبت چیز داره ما کسته ضرور جواب میدم ضرور کسته دوارش یک ویدیو کسته جورم خیال قبیلین یک جهان تشکر.